سلام به شما عزیزان، کریسمستون مبارک. امیدوارم این روزهای پر از نور و عشق و مهربونی برای دلهاتون آرامش و امید به همراه داشته باشه. تو این شبها که جهان بهانه‌ای برای دوستی، بخشش و آغازهای تازه پیدا میکنه، میخوام با هم بریم سراغ یکی از غزلهای حافظی که قرنهاست با شعراش مرهم دلهای بیقرار بود و در لحظه های تردید و انتظار چراغ راه انسانها شده. امروز با نیتی خالص و دلی آروم دیوان لسان غیب رو باز میکنیم تا ببینیم پیامش برای ما توی این ایام چیه. شاید این پیام پاسخی باشه به سوالی که مدت هاست در دل داری، یا نشونه‌ای برای شروع مسیری تازه. چند لحظه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که از هیاهو و شلوغی ها و میخام های ذهنت فاصله بگیری تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. غزل 492 از حافظ شیرازی میگه: سلامی چو بوی خوش آشنایی، بران مردم دیده روشنایی. درودی چو نور دل پارسیان، بدان شمع خلوتگه پارسایی. نمی بینم از همدمان هیچ برجای، دلم خون شد از غصه. ساقی کجایی؟ ز کوی مغان رخ مگردان، که آنجا فروشند مفتاح مشکل گشایی. عروس جهان گرچه در حد حسن است، ز حد میبرد شیوه بیوفایی. دل خسته من گرش همتی هست، نخواهد ز سنگین دلان مومیایی. می صوفی افکن کجا می فروشند، که در تابم از دست زهد ریایی. رفیقان چنان عهد صحبت شکستند، که گویی نبود از خود آشنایی. مرا گر تو بگذاری ای نفس تامه، بسی پادشاهی کنم در گدایی. بیاموزمت کیمیای سعادت، ز هم صحبت بد جدایی. مکن حافظ از جور دوران شکایت، چه دانی تو ای بنده کار خدایی. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و تاریخچه این 11 بیتی از حافظ شیرازی. در ابتدا اینو بگم که غزل 492 حافظ خطاب به شاه نعمت الله ولیه و حافظ که خودش یک عارف بوده برای حفظ نزاکت حرفشو با سلام به آدمهای روشنبین شروع میکنه. حافظ اطرافشو پر از آدمهای نارفیق میبینه و سلامش مثل یک عطر محبت آمیزه که به چشمهای روشن و با فهم مردم تقدیم میکنه. حافظ داره میگه سلام من مثل یک عطر خوشه که وقتی به کسی میرسه یاد دوستای صمیمی و روزای خوب میندازتش و دل آدمو تازه میکنه. یعنی سلام و محبت ما میتونه حال کسی رو بهتر کنه، حتی وقتی دوریم یا خبری از هم نداریم. و ادامه میده که وقتی با آدمای درستکار و با معرفت روبرو میشیم، چشم و دل ما روشن میشه، حس خوبی پیدا میکنیم، انگار تاریکی و خستگی دلمون کم کم محو میشه. در واقع داره به ما میگه که حضور آدمای خوب و انرژی مثبت اطرافمون چقدر مهمه، چه تأثیر روی روح و روانمون داره. چقدر خوبه که با آدمایی که فرکانسشون مثبته، حال خوب بهمون میدن، بیشتر در ارتباط باشیم. درودی چون نور دل پارسیان، بدان شمع خلوتگه پارسیایی.
این دو مصرع یعنی سلام و درود من مثل یک نوره که دل آدمای پاک و با ایمون رو روشن میکنه. حافظ داره به ما یادآوری میکنه که محبت و انرژی مثبت حتی کوچیک هم میتونه دل کسی که غمگین هست و گرم کنه و روشن بشه. نمیبینم از همدمان هیچ برجای، دلم خون شد از قصه، ساقی کجایی؟ از دلتنگی و حس تنهایی خودش داره حرف میزنه. هیچ کدوم از رفیقام و همدمام سر جاشون نیستن و خبری ازشون نیست. انگار همه رفتن و تنها شدن. دلش پر از غم و داغونه و دنبال کسیه که درد دلش رو بشنوه و آرومش کنه. ساقی اینجا نماد کسیه که میتونه حال دل آدم رو بهتر کنه، روحش رو تسکین بده و حتی کمی از قصه هاش کم کنه. یعنی وقتی آدم دلش پر از غمه به یه همراه واقعی نیاز داره، کسی که با حضور و مهربونیش دل آدم رو سبک کنه. زکوی مغان رخ مگردان که آنجا فروشند مفتاح مشکل گشایی. از کوی عارف ها آدمای اهل معرفت روی بر نگردون. اونجا جایی که میتونی مشکلات زندگی تو حل کنی و کلید راه حل پیدا بشه. آدمای با معرفت مثل کلید حل مشکلن. وقتی با آدمی که حکمت داره، بهوشه و آگاه زندگی میکنه در ارتباط باشی، میتونی گره های سخت زندگی رو باز کنی. در واقع اینجا هم باز حافظ داره به من و تو اون موضوع مشورت کردن داره گوش زد میکنه و ما قبلا بارها راجع به اصل مشورت کردن صحبت کردیم. این بیت به من و تو داره یادآوری میکنه که دنبال کسایی باشیم که انرژی مثبتن و دل روشن دارن. عروس جهان گرچه در حد حسن است، ز حد میبرد شیوه بیوفایی. حتی اگر یک معشوقه خیلی هم زیبا باشه، دل همه رو ببره، ظاهر زیبا تضمینی برای وفاداری و درستکاری نیست. حافظ میگه زیبایی ظاهری ممکنه آدم رو فریب بده و باعث بشه فکر کنیم که همه چیز خوبه، اما واقعیت زندگی نشون میده که وفاداری، صداقت و رفتار درست مهمتر از هر ظاهریه. یعنی نباید فقط با چشم نگاه کرد، باید با دل و شعور آدم ها رو شناخت. این بیت یک نصیحت مهمه که در عشق و دوستی و انتخاب همراه واقعی و وفادار باید همیشه آگاه و هوشیار باشیم. توی بیت بعدیش یه پیام جالبه، یک پیامیه که شاید توی زندگی امروز من و تو هم مصداق داشته باشه. دل خسته من گرش همتی هست، نخواهد ز سنگین دلان مومیایی. میگه دلش خسته و پر از غمه ولی هنوز یه ذره امید و انگیزه داره و میخواد تلاش کنه. اما وقتی اطرافیان سرد و بی احساس رو میبینه که هیچ حمایتی ازش نمیکنن، دلش نمیتونه کاری کنه و به نوعی بیفایده است. مثل اینه که بخوای یه سنگ بزرگ رو حرکت بدی، هیچ ابزاری یا کمکی هم نداری، تلاشت هم فقط وقتی نتیجه میده که آدمای درست و حسابی دور و برت باشن. این بیت میگه آدم وقتی خسته است و دلش پر غمه، نیاز به همراه و آدمهای مثبت داره. پر کنیم، پیدا کنیم، در ارتباط باشیم با آدم حسابی ها، در ارتباط باشیم با کسایی که ما رو برای خودمون میخوان. می صوفی افکن کجا میفروشن که در تابم از دست زهد ریایی. حافظ دنبال حال خوش و صفای واقعی زندگیه، جایی که آدم بتونه بدون ریا و تظاهر خودش باشه، زندگی واقعی رو حس کنه. تو اون شرایط نمیتونه آدمای ریاکار و زاهد نمای دنیا رو تحمل کنه، چون همه چیزشون ظاهری و غیر واقعیه. یعنی دنیای تظاهر و ریا نمیتونه به دل آدم آرامش بده و برای رسیدن و خوشبختی و صفا باید به آدمهای واقعی و صادق دل بست.
رفیقان چنان عهد صحبت شکستند که گویی نبود است خود آشنایی. دوستا و رفیقام عهدشون رو شکستن و بیوفایی کردن، انگار هیچ وقت همدیگر رو نمیشناختیم. مرا گر تو بگذاری ای نفس تامه، بسی پادشاهی کنم در گدایی. اگر اجازه بدی ای نفس حریص و طماع و دنیا دوست من. داره به خودش میگه حتی اگر در سختی ها و گداهی هم بزرگی و عزت خودتو حفظ کنی، حافظ میگه آدم میتونه با دل بزرگ و صبر حتی وقت فقیری هم احساس قدرت و بزرگی کنه. مکن حافظ از جور دوران شکایت، چه دانی تو ای بند کار خدایی. دیگه مشخصه چی داره میگه. نالیدن و غر زدن به خاطر سختی های زندگی هیچ فایده ای نداره، چون تو نمیدونی حکمت و برنامه خدا چیه. به جای شکایت و غر زدن اعتماد کن که زندگی مسیر خودشو داره میره و هر سختی یک دلیل و حکمت پشتشه. حافظ داره یادمون میده که زندگی یه جور امتحانه و باید با صبر و توکل سختی ها رو تحمل کنیم و امیدمون رو از دست ندیم. غزل 492 حافظ در واقع یه جور درس زندگی و فلسفه عملیه که میگه باید مراقب آدمایی که دور و برت هستن باشی. آدمای درست رو با معرفت رو پیدا کن. دل و روح خودت رو پاک نگه دار و تو سختی ها امیدتو از دست نده. حافظ یک حرف واقعی و کاملا منطقی داره میزنه. نمیخواد بگه که اگر کاری کردی دنیا بهت پاداش میده یا از یک طلسم خبریه. داره میگه زندگی واقعی انتخاب‌ها و همراه‌های ما هستند که مسیر ما رو میسازن. من و تو هستیم که انتخاب میکنیم 2 سال دیگه، 3 سال دیگه، 10 سال دیگه چه جایگاهی داشته باشیم. تصمیمات امروز من و توه که داره آینده رو میسازه و این یک دوراندیشیه و از این حرف حسابی تر تو این پیام به نظر من نیست. و این یعنی این که امروز من و تو باید آگاه و هوشیار باشیم، یه کمی حواسمون به آینده باشه، نه اینکه بخوایم دچار ترس و استرس بشیم از آینده چی میخواد بشه. میخواد بگه که امروز تصمیم درست رو بگیر. پیام در ادامه میگه که بعضی موقعا ممکنه برای هر کدوم از ما پیش بیاد که تنها بشیم، دوست وفادار نداشته باشیم یا رفیق واقعی کم پیدا بشه، ولی این دلیل نمیشه که امیدمون رو از دست بدیم. حتی وقتی دلخسته ایم و تنهاییم باید بدونیم که قدرت و بزرگی واقعی از درون خودمونه، نه از محیط یا پول و موقعیت بیرونی. یه بخش خیلی مهمی هم داره که یادمون میده این که خوشبختی و آرامش واقعی وقتی به دست میاد که آدمای منفی و بد و دور بریزی و در کنارش دنبال آدم حسابی های زندگی باشی، آدمایی که واقعا دلشون پاکه و هدفشون کمک کردن و فهمیدن زندگیه. این آدما میتونن توی سختی ها راه درست رو نشونت بدن. و در نهایت حافظ میگه غر زدن و شکایت کردن از مشکلات هیچ فایده ای نداره، چون تو نمیدونی حکمت و مسیر زندگی چیه. به جای اینکه قصه بخوری روی خودت، تصمیماتت و انتخابهای درست تمرکز کن و سعی کن با صبر و توکل و امید حرکت کنی. زندگی واقعی تو دست خودته. مراقب آدم‌های اطرافت باش. زندگی کوتاهه، نذار که انسان‌های سرد و منفی این شرایط تو رو خراب کنن. این بود پیام امروز. دلهامون رو سبک کنیم، امید داشته باشیم و پر انرژی بازی رو ادامه بدیم.
به قول سپهری که میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.